زنان شیفته، اثر رابین نوروود، با ترجمه مهدی قراچه‌داغی. فصل 5، مردانی که زنان شیفته را انتخاب می کنند. اما مردانی که با زنان شیفته ازدواج می کنند چه حال و روزی دارند؟ در برخورد نخست با زنان شیفته چه برداشتی پیدا می کنند؟ اگر روابط پایا و ادامه دار شود و مرد تغییر کند، چه تغییری در احساسش به وجود می آید؟ نمونه هایی که می خوانیم موضوع را توضیح داده اند. تام 48 ساله با سابقه 12 سال ترک میگساری. پدر و برادرش در اثر اعتیاد به الکل جانشان را از دست دادند. شب آشنایی با الاین را به خوبی به یاد دارم. در یک باشگاه بودیم. هر دو اوایل 20 سالگی را می‌گذراندیم. در 20 سالگی به جرم رانندگی در حال مستی دستگیر شدم. سال بعد هم یک تصادف شدید دیگر کردم. الاین با یکی از دوستان من به باشگاه آمده بود. او ما را به هم معرفی کرد. به نظرم رسید که زن جذابی است. آن شب هم مطابق معمول الکل مصرف کرده بودم و جسارتی در من ایجاد شده بود. در حالی که به اتفاق قدم می زدیم سکندری خوردم و با زوجی که از کنارم می گذشتن برخورد نمودم. خیلی خجالت کشیدم. عذرخواهی کردم، اما برخورد الاین با آنها به گونه دیگری بود. بازوی زن را گرفت و از هر دوی آنها عذرخواهی کرد و آنها را تا کنار صندلی‌هایشان برد. رفتاری به شدت مهرانگیز را به نمایش گذاشت، به طوری که ناراحتی آن زن و مرد به کلی تمام شد. بعد به سمت من آمد و با مهر و محبت از حالم پرسید. شاید اگر زن دیگری می بود عصبانی می شد و دیگر با من حرف نمی زد. تصمیم گرفتم این زن را هرگز از دست ندهم. با پدرش دوست شدم و تا روزی که در قید حیات بود روابط خوبی با او داشتم. البته او هم الکلی بود. مادرم به شدت از الاین خوشش می آمد. مرتب به او می گفت که من به کسی مانند او احتیاج دارم تا از من مراقبت کند. تا مدت‌ها الاین با من همون برخورد محبت آمیز شب اول را داشت، تا اینکه در مقام انتقاد از من برآمد و مرا برای ترک الکل زیر فشار گذاشت. مجبور شدم رابطه‌ام را با او قطع کنم، اما 6 ماه بعد برای ترک اعتیاد به سازمان الکلی‌های بی‌نشان مراجعه کردم. 1 سال بعد دوباره به الاین رجوع کردم و با هم ازدواج کردیم. حالا مدت‌ها از آن زمان می‌گذرد. یکدیگر را به شدت دوست داریم و با هم صادق و صمیمی هستیم. توجه الاین به تام. اتفاقی که میان تام و الاین افتاد نمونه اتفاقی است که اغلب میان یک الکلی و کسی که می‌خواهد با او زندگی کند صورت خارجی پیدا می‌کند. تام به دردسر می‌افتد و الاین بی آنکه احساس کند به او توهین و بی‌توجهی شده در مقام کمک به تام برمی‌آید. الاین در تام اطمینان خاطر ایجاد کرد و تام از این حیث خوشحال بود، زیرا زندگیش با گرفتاری‌های فراوان همراه بود. وقتی الاین به آلنون، سازمانی که به درمان همسران الکلی‌ها کمک می‌کند پیوست و آموخت که به ادامه بیماری شوهرش کمک نکند، تام همان کاری را کرد که اغلب معتادان وقتی همسرشان بهبود می‌یابد انجام می‌دهند. از آنجایی که بسیاری از مردان الکلی به راحتی زنانی را پیدا می‌کنند که مطابق میل و نظر آنها رفتار کنند، تام به سرعت با زن دیگری آشنا شد تا کارهای سابق الاین را برایش انجام دهد. اما در همین زمان بر سر یک دوراهی قرار گرفت. یا باید ترک الکل می‌کرد و یا در غیر این صورت جانش را از دست می‌داد که تام راه بهبود را انتخاب کرد. تام در مؤسسه الکلی‌های بی‌نشان و الاین در گروه آلنون به درمان خود پرداختند. آنها برای نخستین بار در زندگیشان آموختند که به شکلی غیر سلطه‌جویانه به اتفاق زندگی سالمی داشته باشند. چارلز 65 ساله مهندس بازنشسته با 2 فرزند، متارکه کرده، 2 بار ازدواج کرده که پس از مرگ همسرش تنها زندگی می کند. 2 سال است که هلن مرده و تازه به شرایط جدید عادت می کنم. هرگز فکر نمی کردم که سر و کارم به روان درمانگر بیفتد، آن هم در این سن و سال. اما بعد از مرگ همسرم به قدری خشمگین شدم که به وحشت افتادم. مرتب در این فکر بودم که می خواهم به او آسیب بزنم. خواب می دیدم که او را کتک می زنم و در حالی که بر سرش فریاد می کشیدم از خواب می پریدم.
فکر می‌کردم دیوانه می‌شوم و بالاخره خودم را راضی کردم که به پزشک مراجعه کنم. او هم سن و سال من است، به اندازه من هم محافظه‌کار است. به همین دلیل وقتی توصیه کرد که تحت مشاوره روانی قرار بگیرم، غرور را کنار گذاشتم و حاضر به این کار شدم. به یک رواندرمانگر متخصص التیام اشخاص از سوگ و اندوه مراجعه کردم. روی اندوه من کار کرد. فهمیدم بسیار عصبی هستم و بعد سعی کردم به کمک یک رواندرمانگر علتش را پیدا کنم. هلن زن دوم من بود. زن اولم ژانت هنوز در همین شهر با شوهر جدیدش زندگی می کند. البته جدید که چه عرض کنم، ازدواج آنها به 25 سال قبل باز می گردد. زمانی با هلن آشنا شدم که به عنوان مهندس شهرداری کار می کردم. هلن در آن زمان منشی واحد برنامه‌ریزی بود. آن روزها گاهی او را می دیدم. هفته یکی دو بار به هنگام صرف غذا در یک رستوران به هم بر می خوردیم. زن زیبایی بود، لباسهای شیک می پوشید، کمی هم خجالتی بود اما رفتار دوستانه‌ای داشت. آنطور که نگاه می کرد می توانستم حدس بزنم که از من خوشش آمده است. می دانستم قبلا ازدواج کرده و 2 فرزند دارد. به شکلی دلم برایش سوخت که مجبور بود به تنهایی 2 کودک را بزرگ کند. به هر صورت یکی از روزها به او یک قهوه تعارف کردم و دقایقی با هم حرف زدیم. به او گفتم که ازدواج کردم و بعد از مشکلات زندگی زناشویی حرف زدم. نمیدانم چگونه به این نتیجه رسید که من مرد جالب و بی کم و کاستی هستم و درست نیست که از زندگیم رنج ببرم. وقتی از رستوران بیرون می آمدم احساس غرور داشتم. احساس می کردم که قدم 3 متر بلندتر شده است. دلم می خواست باز هم او را می دیدم. شاید یکی از دلایلش این بود که او تنها زندگی می کرد، اما به هر صورت احساس غرور داشتم. اما ابداً قصد نداشتم با او رابطه داشته باشم. این کار را هرگز نکرده بودم. در پایان دوره سربازی با ژانت ازدواج کرده بودم. البته من و ژانت خوشبخت‌ترین زن و شوهر دنیا نبودیم، اما بدبخت‌ترین آنها هم نبودیم. حاضر نبودم با داشتن او با زن دیگری رابطه داشته باشم. هلن قبلا 2 بار ازدواج کرده بود و در هر 2 مورد رنج فراوان برده بود. شوهران قبلی در حقش ظلم کرده بودند و هر کدام برایش کودکی باقی گذاشته بودند. حالا او به تنهایی و بدون کمک دیگران فرزندانش را بزرگ می کرد. بدترین کاری که می توانستیم بکنیم این بود که درگیر هم شویم. به حال او متاسف بودم، اما می دانستم برای کمک به او کاری از من ساخته نیست. آن روزها به صرف اینکه دلتان می‌خواست نمی‌توانستید از همسرتان طلاق بگیرید. وضع مالی من هم آنقدرها خوب نبود که به خاطر طلاق دار و ندارم را از دست بدهم و دوباره از نو شروع کنم و سوای تأمین معیشت خودم از یک زن و فرزندانش هم نگهداری کنم. از اینها گذشته من به راستی خواهان طلاق نبودم. از زنم هم دیگر عصبانی نبودم. فرزندانم را هم دوست داشتم. من از این که با زن و فرزندانم بودم خوشحال بودم، اما ملاقات با هلن همه چیز را تحت شعاع خود قرار داد. هیچ کدام نمی توانستیم از یکدیگر دست برداریم. هلن تنها بود و می گفت حتی به داشتن رابطه اندک با من راضی است. می دانستم رها کردن هلن او را به شدت می رنجاند. احساس بدی پیدا کردم. هر دوی این زنان روی من حساب می کردند و من در اصل هر دو را ناراحت می کردم. ژانت سرانجام متوجه رابطه من با هلن شد و از من خواست که یا رابطه‌ام را با هلن تمام کنم یا او را ترک کنم. سعی کردم با هلن قطع رابطه کنم اما نشد. سرانجام ژانت تقاضای طلاق کرد و از من جدا شد. من و هلن با هم ازدواج کردیم. تا قبل از ازدواج روابط من و هلن بسیار خوب بود، اما از همان روز اول ازدواج وضع فرق کرد. حالا هلن سرد شده بود. البته وقتی به سر کارش می رفت لباسهای شیک و آراسته می پوشید، اما در منزل نسبت به سر و وضعش بی توجه بود. البته برایم مهم نبود، اما مطلبی بود که آن را متوجه می شدم. روابط جنسی ما هم به سردی گرایید. دیگر او زن علاقمند گذشته ها نبود. هنوز 2 سال نگذشته بود که اتاقهای خواب جداگانه داشتیم. رابطه ما به همین شکل سرد و بیروح ادامه داشت تا اینکه او مرد.
هرگز به فکر ترک او نیفتادم. برای با او بودن بهای سنگینی را پرداخته بودم و حالا چگونه می توانستم او را ترک کنم؟ وقتی به گذشته نگاه می کنم می بینم هلن احتمالاً در طی آن سالهای آشنایی بیش از من رنج کشید. هرگز نمی دانست که من میان او و ژانت کدام را انتخاب می کنم. اغلب گریه می کرد و حتی چند بار تهدید به خودکشی کرد. او از شرایطی که داشت متنفر بود. پس از ازدواج خودم را یک شکست خورده احساس می کردم. از این ناراحت بودم که نتوانستم او را خوشبخت کنم. در جریان رواندرمانی اطلاعات فراوانی درباره خودم به دست آوردم. اما فکر می کنم به توجه کردن به مواردی درباره هلن علاقمند شدم که نمیخواستم با آن روبرو گردم. او وقتی هنوز با من ازدواج نکرده بود زن مؤثرتری بود. عملکرد بهتری داشت. اما وقتی روابط ما به حالت طبیعی درآمد تغییر کرد. به همین دلیل است که عشق میان ما پس از ازدواج مرد و از بین رفت. توجه هلن به چارلز. در شروع آشنایی هلن که زن جذابی بود با محبت‌هایش نظر موافق چارلز را جلب کرد. هلن کوشید به رغم آنکه چارلز ازدواج تقریباً موفقی را می‌گذراند روی او تأثیر بگذارد و اینها هیچ کدام نیاز به توضیح ندارند. اما آنچه نیازمند توضیح است تغییر ناگهانی رفتار هلن است. چگونه بود که او پس از ازدواج با مردی که مدتها به خاطر از صبر کرده بود بی تفاوت و سرد شد؟ چرا وقتی چارلز زندگی مشترک دیگری داشت هلن به او توجه داشت؟ اما وقتی با او ازدواج کرد نظرش نسبت به چارلز تغییر کرد و از او خسته شد. علتش این بود که هلن خواهان چیزی بود که آن را در اختیار نداشت. هلن برای حفظ ارتباط خود با چارلز به فاصله احتیاج داشت و این فاصله را از زندگی زناشویی چارلز تأمین می کرد. تنها تحت این شرایط بود که هلن می توانست به چارلز محبت کند. هلن به هیجان، تنش و تعلم عاطفی عشق ورزیدن به مردی که در اختیار او نبود نیاز داشت و بعد چون دیگر برای او نیازی به تلاش برای رسیدن به چارلز باقی نماند نسبت به او سرد شد. حالا که چارلز از آن او شده بود دیگر برایش شخصیت مهمی نبود. هلن در تمام مدتی که به چارلز علاقه نشان میداد در نقش زنان شیفته که محبت بی‌تناسب دارند ظاهر شده بود. او دردمندانه و با شک و آه و تعلم خواهان مردی بود که به او تعلق نداشت. تا زمانی که هنوز به وصال چارلز نرسیده بود در نظرش محو همه دنیا بود. اما وقتی هلن و چارلز ازدواج کردند، عشق و علاقه هلن نسبت به چارلز فروکش کرد. اغلب شاهدیم کسانی که مدت‌های مدید برای وصال به کسی که او را دوست دارند تلاش می‌کنند و به موفقیت می‌رسند، عشقشان فروکش می‌کند. راسل 32 ساله مددکار اجتماعی. بچه‌هایی که سر و کارم با آنها می‌افتد همیشه تحت تاثیر اسمم قرار می‌گیرند که روی ساعد دست چپم خالکوبی شده. این خالکوبی درباره زندگی گذشته من مسائل زیادی را روشن می‌کند. آن را زمانی کردم که 17 ساله بودم. علتش هم این بود که قویاً احساس می‌کردم روزی جسدم را جایی پیدا می‌کنند و کسی به هویتم پی نمی‌برد. فکر می‌کردم آدم بسیار بدی هستم. تا 7 سالگی با مادرم زندگی کردم. بعد مادرم ازدواج مجدد کرد و من با همسر جدیدش نمی‌ساختم. خیلی ساده آبمان در یک جوی نمی‌رفت. چند بار فرار کردم. در آن روزگار بچه‌های فراری را به زندان هم می‌انداختند. ابتدا راهی محل حبس کودکان فراری و کودکان بزهکار شدم و کمی دیرتر از زندان‌های دیگر سر درآوردم. تا وقتی به 25 سالگی رسیدم در واقع ندامتگاه و زندانی در کالیفرنیا نبود که آن را تجربه نکرده باشم. لازم به توضیح نیست اما در آن سالها مدت اقامت من در زندان و ندامتگاه بیش از طول زمان آزادیم بود. با این حال هنوز می توانستم گهگاه مونیکا را ببینم. وقتی با مونیکا آشنا شدم 15 سال بیشتر نداشت. آشنا شدنمان اتفاقی بود. پیشنهاد کرد که کمی راه برویم و همین کار را هم کردیم. از همان لحظه شروع احساس کردم دختری به شدت پرمحبت است. میخواست جزئیات زندگیم را بداند. من هم به طور مفصل با او حرف زدم. اطلاعات ریز و درشتی درباره خودم به او مخابره کردم. به او گفتم که در کودکی بر من چه گذشته است. از مادرم و از ناپدریم حرف زدم. اشک در چشمان مونیکا حلقه زده بود
وقتی با هم خداحافظی کردیم من عاشق به تمام معنای او شده بودم. قرار شد روز بعد به مونیکا زنگ بزنم، اما شب به هنگام رانندگی به علت سرعت بیش از حد دستگیر شدم و روانه ندامتگاهم کردند. مطمئن بودم که رابطه هنوز شروع نشده من با مونیکا به پایان خود رسیده است، زیرا به او قول داده بودم که دیگر راه خطا نروم. وقتی مرا به ندامتگاه بردند تصمیم گرفتم از فرصت استفاده کنم و برایش نامه‌ای بنویسم. برایش نوشتم که باز هم گرفتار شدم، اما این بار تقصیری به واقع متوجه من نبود. پلیس‌ها چون مرا دوست ندارند راهی ندامتگاه هم کردند. مونیکا به سرعت جواب نامه‌ام را داد و بعد به مدت 2 سال همه روزه برایم نامه پست کرد. تمام مطالبی که به هم می‌نوشتیم درباره این بود که چقدر یکدیگر را دوست داریم، چقدر از اینکه با هم نیستیم ناراحتیم و دلمان برای هم تنگ می‌شود. توضیح می‌دادیم که وقتی آزاد شدم چه ها خواهیم کرد. مادرش به او اجازه نداد که روز آزادیم به زندان استوکتون بیاید. از این رو با اتوبوس به سانخوزه برگشتم. به شدت برای دیدن دوباره او هیجان داشتم، اما در واقع وحشت هم کرده بودم. فکر می‌کنم می‌ترسیدم که دیگر مرا دوست نداشته باشد. از این رو فکر کردم اگر دیرتر به دیدن او بروم بهتر است. با این حساب به دیدن یکی از دوستان قدیمیم رفتم و بعد از 4 روز مونیکا را ملاقات کردم. به شدت می‌ترسیدم. نگران بودم که دست رد به سینه‌ام بزند و مرا از خودش دور کند. مادرش سر کار رفته بود. مونیکا در حالی که تبسمی بر چهره داشت به استقبال من آمد و به رغم آنکه آن چند روز با او تماس نگرفته بودم به گرمی از من استقبال کرد. به خاطر دارم بار دیگر به اتفاق قدم زدیم. قدم زدنی دلپذیر بود. پولی نداشتم که او را به جایی ببرم. اتومبیلی هم در کار نبود، اما نه آن روز نه هیچ روز دیگر این برایش مهم نبود. در نظر مونیکا گناهی به گردن من نبود. برای هر کاری که کرده یا نکرده بودم عذر و توجیهی نداشت. من سالها در ندامتگاه‌ها و زندان‌های مختلف زندگی کرده بودم و با این حال با من ازدواج کرد. پدرش وقتی او کودکی کم سال بود خانواده‌اش را ترک کرده بود. مادرش به راستی از این موضوع ناراحت بود. از من هم آنقدرها خوشش نمی آمد. در واقع به همین دلیل بود که من و مونیکا ازدواج کردیم. به خاطر مشکلات مالی بار دیگر کارم به دادگاه کشید. به قید ضمانت آزاد شدم تا روز محاکمه‌ام فرا رسید. در تمام این مدت مادر مونیکا به او اجازه نمیداد که به دیدن من بیاید. به همین دلیل بدون اطلاع او ازدواج کردیم و تا زمان شروع محاکمه در هتلی ماندگار شدیم. مونیکا در رستورانی کار میکرد، اما از کارش دست کشید تا بتواند همه روزه در جلسات دادگاه حضور پیدا کند. بعد البته من از زندان سر درآوردم و مونیکا هم به منزل مادرش برگشت. اما مرتب با هم نظامی کردند به طوری که مونیکا مجبور شد به نزدیکترین شهر به زندان من اسباب کشی کند و آنجا مجدداً در رستورانی مشغول به کار شد. مونیکا در یک شهر دانشگاهی اقامت کرده بود و من امیدوار بودم که به تحصیلاتش ادامه دهد. مونیکا به واقع مدرسه را دوست داشت و دانش آموز باهوشی بود، اما گفت که علاقه‌ای به ادامه تحصیل ندارد. می گفت که تنها انتظار آزادی مرا می کشد. با هم نامه نگاری می کردیم و هر دفعه که اجازه می دادن به دیدن من می آمد. او با کشیش زندان درباره من زیاد حرف می زد و مرتب از او می خواست که با من حرف بزند و تا جایی که می تواند به من کمک کند. اما من بعداً از او خواستم که این موضوع را فراموش کند. از صحبت کردن با او متنفر بودم. با آنکه مونیکا به دیدن من می آمد، نامه هم برایم می نوشت و برای من انواع و اقسام کتاب‌ها و مقالات آموزشی و تربیتی می فرستاد، پیوسته می گفت که برای تغییر رفتارم دعا می کند. خیلی دلم می خواست که از زندان بیرون بیایم، اما زندگی در زندان تنها چیزی بود که آن را بلد بودم. به هر صورت تحولی در من ایجاد شد و تصمیم گرفتم برای زندگی در دنیای بیرون خودم را آماده کنم. در حالی که در زندان بودم دوران دبیرستان و به دنبال آن کالج را تمام کردم. وقتی از زندان بیرون آمدم به شدت تلاش کردم که دیگر خودم را به دردسر نیندازم. در این زمان مدرک فوق لیسانسم را هم در رشته مددکاری اجتماعی گرفتم. اما در این جریان همسرم را از دست دادم. در شروع وقتی در شرایط دشواری به سر می بردیم روابطمان بسیار خوب بود.
اما وقتی مشکلات از میان رفتند و ما به آنچه از قبلها می‌خواستیم رسیدیم، مونیکا هر روز عصبانی تر از روز قبل ظاهر شد و بعد درست در همان زمان که باید از هر موقع دیگری شادتر و خوشبخت‌تر می بودیم مرا ترک کرد. حالا حتی نمی‌دانم که او کجاست و چه می‌کند. مادرش هم اطلاعی به من نداد و بعد به این نتیجه رسیدیم که اگر او خواهان زندگی با من نیست و نمی‌خواهد مرا ببیند، دلیلی برای دیدن او ندارم. روزگاری آرزوهای دور و دراز در سر داشتیم و چون به آرزوهایمان رسیدیم میانمان جدایی افتاد. هرچه وضع مالیمان بهتر شد و ناراحتی‌های او افزوده گردید. فکر می‌کنم دلیلش این بود که دیگر نمی‌توانست به حال من تأسف بخورد. جذابیت راسل برای مونیکا. چیزی در زندگی راسل او را آماده نکرده بود که با کسی زندگی متعهدانه و محبت آمیز داشته باشد. او در بخش اعظم زندگیش فرار کرده یا به کارهای خطرناک تن داده بود. این گونه او می‌خواست به شکلی از یأس و ناامیدیش فاصله بگیرد. تن به خطر می‌داد تا از احساس درد، عجز و درماندگی نشأت گرفته از ترک شدن از سوی مادرش اجتناب کرده باشد. وقتی مونیکا را ملاقات کرد تحت تاثیر نگاه‌های ملایم و پرمهر او قرار گرفت. مونیکا نه تنها راسل را به عنوان آدمی بد و نااهل رد نکرد، بلکه با علاقه و از روی محبت و مهر عمیق به مسائلش توجه کرد. مونیکا خیلی زود به راسل گفت که می‌خواهد در خدمت او باشد و راسل این گفته را خیلی زود تجربه کرد. وقتی کار راسل به زندان افتاد، مونیکا با صبر و حوصله در انتظارش باقی ماند. به نظر می رسید که مونیکا از عشق، ثبات، پایداری و مداومت کافی بهره دارد تا با هر اقدامی که راسل بکند و هر اتفاقی که برای او بیفتد برخورد کند. گرچه به نظر می رسید مونیکا می توانست راسل و رفتار او را تحمل کند، در واقع عکس این مطلب صادق بود. آنچه هیچ کدام از این دو جوان متوجه آن نشدند این بود که مونیکا تا زمانی می توانست در خدمت راسل باشد که راسل در خدمت او نباشد. تا زمانی که راسل از مونیکا جدا بود، مونیکا برایش همسری دلخواه بود. زن دلخواه یک زندانی. مونیکا به سختی تلاش کرد و انتظار کشید که راسل تغییر کند تا بتوانند با هم زندگی شادمانه داشته باشند. همسران زندانیان از گونه مونیکا احتمالاً بارزترین نوع زنان شیفته به شمار می آیند. آنها از آن جهت که نمی توانند با یک مرد برخورد صمیمی داشته باشند، زندگی در رویا را انتخاب می کنند. دل به این می‌بندند که اگر کسی را که دوست دارند در زندگیشان حضور پیدا کند به خوشبختی می‌رسند. اما متاسفانه این اشخاص تنها با خیال و رؤیا می‌توانند صمیمی شوند. نکته مهم این است که به نظر می‌رسید راسل نمی‌تواند کسی را عمیقاً دوست بدارد و حالانکه مونیکا با مهربانی و شکیبایی فراوانش به خوبی از عهده انجام این کار برمی‌آمد. اما به هر صورت هر دو آنها در کار دوست داشتن صمیمانه با دشواری روبرو بودند. به همین دلیل وقتی نمی‌توانستند با هم باشند شریک زندگی یکدیگر بودند و وقتی شرایط برای در کنار هم قرار گرفتن آنها فراهم شد از یکدیگر جدا شدند. شاید برایتان جالب باشد که بدانید راسل تا به امروز با کسی ازدواج نکرده است. او نیز همچنان با صمیمیت و یگانگی مشکل دارد. تایلر 42 ساله مدیر یک مؤسسه تجاری، متارکه کرده بدون فرزند. قبلا وقتی هنوز با هم بودیم به شوخی می گفتم وقتی برای نخستین بار نانسی را دیدم ضربان قلبم چنان تند شد که نفسم به شماره افتاد. اما این عین حقیقت بود. او پرستاری بود که در مؤسسه‌ای که من در آن کار می کردم فعالیت داشت. به دفترش رفته بودم تا دستگاه تنفسیم را معاینه کنم. تند شدن ضربان قلب و به شمار افتادن نفسم هم جز این دلیلی نداشت. مدیر واحد مرا برای معاینه فرستاده بود. یکی به این دلیل که وزنم به شدت بالا رفته بود و دیگر این که روی قفسه سینه‌ام درد می گرفت. در شرایط بدی به سر می بردم. 1 سال و نیم بود که زنم مرا ترک کرده بود، برخلاف بسیاری از مردهای تنها که در این مواقع برای گرم کردن سرشان به کافه و رستوران می روند، من در خانه می ماندم، تلویزیون تماشا می کردم و غذا می خوردم. خوردن همیشه برایم لذت بخش بود. من و زنم اغلب تنیس بازی می کردیم، اما وقتی زنم رفت بازی تنیس مرا افسرده می کرد. البته باید بگویم که از هر کاری افسرده می شدم.
آن روز در دفتر نانسی متوجه شدم که در مدت 18 ماه 30 کیلو وزن اضافه کردم. در این مدت حتی خودم را وزن هم نکرده بودم. هرچند چند بار اندازه لباسهایم را عوض کردم، اما ابداً برایم مهم نبود. نانسی صریحاً گفت که نباید وزن اضافه کنم، اما من احساس پیری می کردم و انگیزه‌ای برای اینکه خودم را تغییر بدهم نداشتم. ظاهراً به حال خودم تأسف می خوردم. امیدوار بودم زن سابقم مرا در آن شرایط نبیند. امیدوار بودم برگردد و مرا نجات بدهد. اما این اتفاق نیفتاد. نانسی می‌خواست بداند آیا اتفاق به خصوصی با وزن اضافه کردن من مرتبط است. وقتی ماجرای متارکه‌ام را شرح دادم، حالت رسمیش را از دست داد و از روی لطف دست مرا گرفت. هیجانی در من ایجاد شد. به خصوص اینکه مدت‌ها بود به کسی فکر هم نکرده بودم. برایم برنامه غذایی نوشت، جزوات متعددی را در اختیار من گذاشت و خواست که من هر 2 هفته یک بار به دیدار او بروم تا از وضع من اطلاع پیدا کند. به برنامه غذایی او عمل نکردم و مسلماً وزنم هم پایین نیامد. 2 هفته بعد طبق قرار قبلی به ملاقاتش رفتم. در تمام مدتی که آنجا بودم توضیح دادم که چگونه متارکه با همسرم روی من اثر گذاشته است. اصرار کرد به توصیه‌های دیگران عمل کنم. به کلاس بروم، به باشگاه‌های ورزشی ملحق شوم، با دوستانم به سفر بروم و علایق جدیدی در خودم ایجاد کنم. حرفایش را قبول کردم، اما کاری صورت ندادم. در نهایت 2 هفته دیگر صبر کردم تا دوباره به دیدن او بروم. در جلسه سوم بود که او را به صرف شام دعوت کردم. میدانستم که چاق هستم، نمیدانم از کجا دل و جرأتش را پیدا کردم، اما به هر صورت دل به دریا زدم و از او دعوت کردم. او هم دعوت مرا پذیرفت. وقتی شنبه شب به سراغش رفتم با انبوهی جزوه و مقاله درباره چاقی، قلب، ورزش و سوگواری برای عزیزان از دست رفته به استقبال من آمد. مدتها بود کسی به این اندازه به من توجه نکرده بود. آشنایی ما با هم خیلی زود جدی‌تر شد. با خود گفتم نانسی همه ناراحتی هایم را برطرف خواهد کرد و باید بگویم که همه تلاشش را هم کرد. برایم غذای کمچت تهیه می‌کرد. مراقب غذا خوردنم بود و برای نهار غذای کم کالری درست می‌کرد تا آن را به اداره ببرم. با آنکه حالا کمتر غذا می‌خوردم، اما وزنم تغییر نمی‌کرد. نه لاغرتر می‌شدم و نه چاق‌تر. باید بگویم توجه نانسی به کم کردن وزنم به مراتب بیشتر از تلاشی بود که خودم می‌کردم. انگار مسئولیت او در این خلاصه می‌شد که ناراحتی‌های مرا برطرف کند. در واقع گمان می‌کنم نظام سوخت و ساز بدن من بگونه‌ای است که برای کم کردن وزن بدنم باید به طور جدی ورزش کنم و من در آن زمان ابداً ورزش نمی‌کردم. نانسی گلف بازی می‌کرد. من هم با او بازی می‌کردم، اما گلف بازی من نبود. 8 ماه بعد از آشنایی با نانسی برای سفر شغلیم عازم شهر مادریم آوانستون شدم. 2 روز بعد از ورود به این شهر با چند تن از همشاگردی‌های دوران تحصیلم در دبیرستان ملاقات کردم. نمی‌خواستم کسی مرا در آن شکل و قیافه ببیند، اما آنها دوستان قدیمی من بودند و با آنها حرف‌ها داشتیم که بزنیم. از متارکه من و همسرم تعجب کردند. زنم هم اهل همان شهر بود. با دوستانم به بازی تنیس رفتیم. دوستانم با هم بازی کردند و بعد خواستن که من هم بازی کنم. میدانستند که از همون دوران دبیرستان من تنیس بازی میکردم. در جوابشان گفتم فکر نمی کنم بتوانم حتی 1 دور بازی کنم، اما آنها اصرار کردند که حتما باید بازی کنم. از اینکه دوباره بازی میکردم احساس بسیار خوبی داشتم. هرچند تحت تاثیر وزن زیاد نمیتوانستم به راحتی بازی کنم و همه دورها را باختم. به آنها گفتم سال دیگر برمیگردم و خدمتشان میرسم. وقتی برگشتم از نانسی شنیدم در سمینار بسیار خوبی در زمینه تغذیه شرکت کرده و بعد از من خواست یافته‌های جدید او را امتحان کنم. به او جواب منفی دادم. گفتم ترجیح میدهم مدتی به روش خودم عمل کنم. من و نانسی هرگز با هم مرافعه نکرده بودیم. البته مرتب به من قرولند میکرد که بیشتر مراقب خودم باشم. اما وقتی مجدداً بازی تنیس را شروع کردم، اختلاف میان من و او شروع شد. موقع ظهر بازی میکردم تا به صرف وقت با او لطمه‌ای نزنم. اما من و او دیگر هرگز مانند گذشته ها نشدیم. نانسی دختر جذابی است و حدود 8 سال از من جوانتر است.
وقتی تصمیم گرفتم برای کاستن از وزنم کاری انجام دهم، احساس می‌کردم که او خوشحال خواهد شد. اما اینطور نشد. به من گفت که آن آدم سابق نیستم و خواست که روابطمان را قطع کنیم. تا آن زمان از وزن بدنم کم کرده بودم، به طوری که در مقایسه با روزهای قبل از طلاق فقط 3 کیلو اضافه وزن داشتم. جدا شدن از نانسی برایم دشوار بود، زیرا دل به این بسته بودم که روزی با او ازدواج کنم. اما وقتی لاغر شدم، روابطمان دیگر مانند گذشته ها نبود. توجه نانسی به تایلر مرد وابسته‌ای بود که تحت تاثیر متارکه با همسرش این نیاز در او تشدید شده بود. او با بی‌توجهی عمدی به خود در اصل می‌خواست به شکلی احساس ترحم زن سابقش را به خود جلب کند که این اتفاق نیفتاد. بعد او از زن دیگری خوشش آمد، زنی که محبت بیش از اندازه داشت و به بیان یک زن شیفته بود. برای این زن توجه به دیگران هدف زندگی بود. احساس درماندگی و تعلم تایلر و اشتیاق نانسی برای کمک به دیگران دلیل اصلی جذب شدن این زن و مرد به یکدیگر بود. در حالی که تایلر هنوز در اندوه متارکه با همسرش به سر می برد، به زنی برخورد که کارش کمک به اشخاص بود. این گونه بود که نظر تایلر به نانسی جلب شد، اما نیاز تایلر به توجه موقتی بود. مرحله‌ای گذرا در فرایند التیام او بود. اما وقتی تایلر از وزن بدنش کاست و اعتماد به نفس بیشتری پیدا کرد، حمایت بیش از حد نانسی که زمانی آرام بخش و اسباب تسلی خاطر بود، حالا دیگر چنگی به دل نمی‌زد. برخلاف وابستگی موقتاً مبالغه آمیز تایلر، نیاز نانسی که می‌خواست مورد توجه باشد، مرحله‌ای گذرا نبود. به جای آن بخشی از ویژگی شخصیتی او بود. تنها این گونه بود که می‌توانست با اشخاص ارتباط برقرار کند. او در محل کار و در منزل یک پرستار و یک مراقب بود. سلامتی تایلر که نانسی برای تحقق آن به شدت تلاش کرده بود، در واقع مرگ روابط آنها را رقم می‌زد. اریک 42 ساله متارکه کرده و مجدداً ازدواج کرده. وقتی سوزان را دیدم 1 سال و نیم بود که از همسرم جدا شده بودم. در ضیافت شامی شرکت داشتم. من مربی تیم فوتبال یک کالج بودم. دستم در جریان تمرین آسیب دیده بود. به همین جهت خارج از گروه مهمانان در اتاق دیگری نشسته بودم و مسابقه‌ای را از تلویزیون تماشا می کردم. در همین حال سوزان به آن اتاق آمد تا کتش را آویزان کند. سلامی به هم گفتیم و او بیرون رفت. نیم ساعت بعد مجدد آمد و این بار پرسید که آیا از تنهایی حوصله‌ام سر نرفته است؟ هنگام پخش آگهی‌های تجارتی بود و توانستیم چند کلمه‌ای با هم حرف بزنیم. بعد دوباره بیرون رفت و این بار که برگشت بشقابی پر از غذا آورد. دختر بسیار جذابی بود. مسابقه ورزشی که تمام شد به جمع سایر مهمانان پیوستم، اما او آنجا را ترک کرده بود. از دوستم درباره او پرسیدم. معلوم شد که معلم زبان انگلیسی است که به شکل پاره وقت درس می‌دهد. دوشنبه به مدرسه‌اش رفتم و از او دعوت کردم که با من ناهار بخورد. گفتم می‌خواستم جبران غذای آن شب را کرده باشم. پیشنهادم را پذیرفت، اما در ضمن این را هم گفت که امیدوارم در رستوران تلویزیون نداشته باشند. هر دو خندیدیم، اما او شوخی نکرده بود. وقتی سوزان را ملاقات کردم، همه زندگیم در ورزش خلاصه می‌شد. این خاصیت ورزش است. اگر بخواهید و به آن علاقه داشته باشید، تمام وقت شما را پر می‌کند، به طوری که برای هیچ کار دیگری فرصت باقی نمی‌ماند. من همه روزه می‌دویدم و می‌خواستم خودم را برای شرکت در مسابقات ماراتون آماده کنم. از سوی دیگر بازیکنان تیمم را تمرین می‌دادم و با آنها برای شرکت در مسابقه مرتب به سفر می‌رفتم. برنامه‌های ورزشی تلویزیون را هم تماشا می‌کردم. اما در ضمن احساس تنهایی داشتم و در این شرایط به نظر می‌رسید که سوزان بتواند تا حد زیادی تنهاییم را پر کند. از همان شروع به من توجه فراوان داشت. وقتی کاری را از او می‌خواستم به سرعت و به طیب خاطر انجام می‌داد و با این حال در کارهایی که نمی‌خواستم مداخله نمی‌کرد. او از همسر قبلیش پسر 6 ساله‌ای به نام تیم داشت. پسر خوبی بود و من هم او را دوست داشتم. شوهر سابق سوزان در ایالت دیگری زندگی می‌کرد و به ندرت پسرش را می‌دید. به همین سبب من و تیم به آسانی با هم دوست شدیم. به طور مشخص تیم احتیاج داشت که با مردی هم صحبت شود.
1 سال بعد از آشنایی با سوزان ازدواج کردم، اما خیلی زود روابطمان تیره شد. شکایت میکرد که من به او و تیم نمیرسم. وقتی در منزل هستم تنها کارم این است که تلویزیون تماشا میکنم. من هم متقابلا از او گله میکردم که مرتب قرولند میکند و بعد هم به این نکته اشاره میکردم که او به هنگام ازدواج خوب میدانست که چگونه آدمی هستم و چه عادات و برنامه‌هایی دارم. به او میگفتم اگر کارهای مرا دوست ندارد میتواند مرا ترک کند. بارها از سوزان عصبانی میشدم اما هرگز از تیم عصبانی نشدم. این را هم میدانستم که جنگ و دعوای من با سوزان روی تیم اثر نامطلوب میگذارد. با آنکه هرگز به این موضوع اشاره نکردم اما واقعیت این است که حق با سوزان بود. من از او و از تیم اجتناب میکردم. با ورزش کاری برای انجام دادن داشتم. می توانستم درباره‌اش حرف بزنم و فکر کنم. من در خانواده‌ای بزرگ شده بودم که با پدرم تنها می توانستم درباره ورزش صحبت کنم. تنها با پرداختن به ورزش بود که می توانستم نظرش را جلب کنم. از مرد بودن به همین اندازه اطلاع داشتم. در این شرایط من و سوزان در شرف جدایی بودیم. مرتب مشاجره می کردیم. هرچه بیشتر مرا زیر فشار می گذاشت بیشتر از او فرار می کردم و اوقات بیشتری را صرف دویدن یا فوتبال یا کارهای دیگر می کردم. یک شنبه روزی بود که از تلویزیون یک مسابقه فوتبال را تماشا می کردم. سوزان و تیم به گردش رفته بودند. در همین اثنا تلفن زنگ زد. هیچ دوست نداشتم وسط بازی جواب تلفن را بدهم. به هر صورت گوشی را برداشتم. برادرم بود که به من اطلاع میداد پدرم در اثر حمله قلبی درگذشته است. بدون سوزان در مراسم خاکسپاری شرکت کردم. به قدری با هم مشاجره کرده بودیم که ترجیح میدادم این کار را به تنهایی انجام دهم. از این کارم هم خوشحال هستم. بازگشت به شهر پدریم زندگی مرا به کلی تغییر داد. من در مراسم تدفین پدرم شرکت کرده بودم. کسی که هرگز نتوانسته بودم با او حرف بزنم و حالا هم چیزی نمانده بود که ازدواج دومم هم به طلاق بیانجامد. احساس کردم که خیلی از چیزها را از دست می‌دهم و بعد از خودم پرسیدم که چرا همه این حوادث برای من اتفاق می‌افتد. من آدم خوبی بودم، زیاد کار می‌کردم و هرگز کسی را از خودم نرنجانده بودم. به حال خودم تأسف خوردم، احساس تنهایی شدید داشتم. با برادر کوچکم سوار اتومبیل شدم. گریه‌اش قطع نمی‌شد. مرتب می‌گفت که هرگز نتوانست به پدرمان نزدیک شود. در منزل همه از مرگ پدر حرف می‌زدند. همه می‌گفتند که پدرم تا چه اندازه به ورزش علاقه داشت و مرتب سرگرم تماشای مسابقات ورزشی بود. شوهر خواهرم که می‌خواست خوشمزگی کرده باشد گفت این اولین بار است که می‌بینم تلویزیون این خانه روشن نیست. نگاهی به برادرم کردم و او مجدداً گریه‌اش شروع شد. در یک لحظه به ذهنم رسید که کاری را تکرار می‌کنم که پدرم یک عمر انجام داد. من هم درست مانند او بودم. به کسی اجازه نمی‌دادم به من نزدیک شود، مرا بشناسد و با من حرف بزند. زندگی من در تماشای تلویزیون خلاصه شده بود. به اتفاق برادرم با اتومبیل به اطراف دریاچه رفتیم و مدتی طولانی آنجا نشستیم. برادرم گفت مدت‌ها صبر کرد تا پدرم متوجه او بشود. به یاد تیم افتادم که چقدر به او بی‌توجه بودم. چقدر دلش می‌خواست به او توجه می‌کردم. چقدر سرم برای بودن با او و مادرش شلوغ بود. وقتی در هواپیما به شهر خودم برمیگشتم از خودم پرسیدم پس از مرگم دوست دارم مردم درباره‌ام چه بگویند. در بازگشت به منزل با سوزان صادقانه حرف زدم. شاید این نخستین بار بود که چنین می‌کردم. به اتفاق گریستیم و بعد از تیم خواستیم که پیش ما بیاید. او هم گریه می‌کرد. بعد از آن تا مدتی همه چیز خوب و عالی بود. کارهایمان را با هم انجام می‌دادیم، با هم تفریح می‌کردیم و به اتفاق تیم به پیکنیک می‌رفتیم. با دوستانمان هم معاشرت می‌کردیم، هم به خانه آنها می‌رفتیم و هم آنها به خانه ما می‌آمدند. برای من پشت کردن به ورزش دشوار بود اما مجبور بودم برای بهبود روابط میان افراد خانواده کاری صورت دهم. در اصل می‌خواستم به کسانی که دوستشان داشتم نزدیک باشم، نمی‌خواستم بمیرم و دیگران درباره من احساسی را که به پدرم داشتند داشته باشند. اما معلوم شد این کار برای سوزان دشوارتر است. بعد از چند ماه گفت که می‌خواهد در تعطیلات آخر هفته کار پاره وقت بگیرد. باور نمی‌کردم. تعطیل آخر هفته فرصتی بود که وقتمان را با هم می‌گذراندیم. حالا همه چیز معکوس شده بود.
حالا او از من فرار می‌کرد. به این نتیجه رسیدیم که بهتر است از یک مشاور در امور زناشویی کمک بگیریم. در جلسه مشاوره سوزان اذعان کرد که این با هم بودن او را دیوانه کرده است. گفت که نمی‌داند چگونه باید با من باشد. هر دوی ما گفتیم که برایمان بودن با دیگران تا چه اندازه دشوار است. با آنکه او سابقاً از بی‌توجهی من شکایت داشت، حالا از توجه من ناراحت می‌شد. به چنین چیزی عادت نداشت. در کار محبت کردن خانواده او از خانواده من هم عقب‌تر بود. پدرش که ناخدای کشتی بود هرگز در منزل حضور نداشت و مادرش هم این گونه بودن را ترجیح میداد. سوزان در تنهایی و انزوا بزرگ شده بود. همیشه خواسته بود به کسی نزدیک شود، اما او هم مانند من راهش را نمیدانست. برنامه مشاوره و درمان را مدتی ادامه دادیم. بعد روان درمانگر ما را به سازمان دیگری معرفی کرد. مراجعه به این سازمان به ما کمک فراوان کرد. آنها برای خانواده‌هایی از گونه ما جلسات گروهی دایر می‌کردند. گوش دادن به مردانی که با احساساتشان در تعارض بودند به من کمک کرد تا درباره خودم با سوزان حرف بزنم. ما هنوز هم با هم هستیم و با هم حرف می‌زنیم. می‌آموزیم که چگونه به هم نزدیک باشیم و به یکدیگر اعتماد کنیم. البته هنوز به آن کیفیتی نرسیدیم که باید برسیم، اما به تمرین خود ادامه می‌دهیم. بازی جدیدی است که آن را فرا می‌گیریم. توجه سوزان به اریک. اریک در انزوایی که برای خود ایجاد کرده بود مشتاق مهر و توجه بود و با این حال از صمیمی شدن می‌ترسید. در ملاقات نخست سوزان ظاهراً شرایط او را پذیرفت و بر علاقه شدید او به ورزش صحه گذاشت. اریک به این فکر افتاد که همسر دلخواهش را یافته است. زنی می‌خواست که هم به او خدمت کند و هم او را تنها بگذارد. گرچه سوزان در آغاز آشنایی زیرکانه گفته بود ترجیح می‌دهد روز نخست ملاقاتشان بدون تلویزیون برگزار شود، اریک به درستی فرض را بر این گذاشته بود که سوزان رعایت فاصله را دوست دارد. در غیر این صورت سوزان همان روز نخست از اریک فاصله می‌گرفت. برای سوزان نداشتن مهارت‌های اجتماعی و ناتوانی در برقراری روابط عاطفی از ناحیه اریک عناصر جذب کننده‌ای بود. کمبود مهارت‌های اجتماعی اریک به سوزان قوت قلب می‌داد که او با دیگران ارتباط برقرار نخواهد کرد. سوزان مانند بسیاری از زنان شیفته نگران بود که ترک شود و تنها بماند. برای او زندگی با کسی که نیازهایش را برآورده نمی‌ساخت اما او را ترک نمی‌کرد بهتر از زندگی با کسی بود که مهر و عشق داشت اما چه بسا به سراغ دیگران می‌رفت و او را تنها می‌گذاشت. سوزان در رابطه با اریک زندگی دوران کودکی خود را حیات دوباره می‌بخشید. او در کودکی با احساسی از تنهایی زندگی کرده بود، خواهان مهر و توجه بود، ناامیدی شدیدی را تجربه کرده بود. اما اریک تحت تاثیر حوادث تکان دهنده زندگیش تغییر کرد. با ترس از صمیمی شدن با اشخاص روبرو شد. توجه و علاقه شدید او به تیم سبب شد که تصمیم به تغییر بگیرد. اما تغییر در او سبب بروز تغییراتی در همه اعضای خانواده شد.